What's up guys, چطورید؟ خیلی خوشمندیم به این ویدیو. مثلا هر که من میگه ولگ داشته باشیم، چه ولگیه؟ ولگه فول خفن. مثلا هر که ولگ کنسرت اشمان رو من میگه داشته باشیم، من چون تو ایرانم کنسرت رپران نمیتونم برم، ولی خب اشمانم یه پاپ خون نمیدونم، یه خواننده پاپ خوب مجازه تو ایرانه که میتونیم بریم هم دیگه کنسرتش. برموز قراره که بریم کنسرتش و اینم میگم که این یه روز قبل از ولاگ ضبط شده، یعنی من نمیدونم بعدش اتفاقات قراره بیفته. پس بریم بدون حرف اضافه با هم دیگه توی اولین ولاگ چنل من. دورم جمع میکنم، همشون اصیل، همشون کار درست و نوازندگی. علی رضا که نوازنده بی نظیر تنظیم کننده آهنگ پروانه برقیلیه، آقاستی که مقبول همه رو علی رضا تنظیم کرده و سشارات و کار ویژه جدیدم داریم، یک کار شاد و خیلی با زدیم و هم دیگه این ماه منتشر میکنیم. خیلی خوشحالم که دارم به افتخاره علی رضا. ترمهر گروهمون، قلب گروه، بی نظیر، گیلان، حالا مستقر، به افتخاره مجید رضاپور. خیلی خوشم، علی مطفی. استاد ساکس پلیرمون، ساکسیفون، علی جی. رئیس گروه من قبلش اکی از واسایی مسلمان بهترین پیانیست ایران به نظر من. خیلی خوشحالم که بنده واسه تو رو پیره درجه یک دوست شیرازی من. به افتخار ساسان هاشمی. شما این استاد رهبر ارکستر بنده که 7 سال پیش همین موقع هم بود اومدم پیش نیما و ازش خواستم که یه گروهی رو با هم تشکیل بدیم و همدل شد با من و امسال هفتم سالی که کنار همین و من هر دفعه که میبینمش ازش کلی چیز یاد میگیرم و افتخار میکنم که کنار من. از بچگی طرفدارش بود و ستودنیه واقعا حضورش تو ایران. به افتخار استاد نیما رمضان. آره عجوبه دیگر یه روزی تو همین سالونه کنسرت میشستم خیلی بچه بودم و آرش رو به استیج میدیدم و تو رویای خودم میساختم که یعنی یه روز میشه یه نفر مثل آرش سعیدی کنار من رو استیج باشه، چون خودش یه ذره آرزوی دور و محالی بود برام و دور از دسترس. نمیدونم جواب کدوم کار خوبه منه، چرا بچگی من فقط کار بد کردم و نمیدونم واقعا خدا رو شاکرم بابت این اتفاق. بهتر نوازنده که تو زندگی دیدم. به افتخار آرش سعیدی. علی رضا خانی فیلم بردار درجه ای که اون رو ویژه تشویق بکنیم. ببخشید طولانی هم هستیم یه ذره. به افتخار مدیر اجرایی که اگه نباشه واقعا همه چیز رو حواست. بهنام ناصری عزیزم کجاست؟ این بری بهنام؟ بهنام ناصری و پیمان بوجهدی دمتون گرم هر جفت مرسی. مو میکاپ میکاپ آرتیستان رو بر بگیره تماشا. به افتخار اشوان بسیار کننده من خوشحال هستم. سلام آخر نباشه با این وضعیت که داری پیشونی.
Oh,
من رو از بگیری سیسی من ناراحت میشم ایسی دویش میگم اگه انرژی باشه من خب یه تره دیگه هم باز بخونم یه چی بخونم بودم سه دو یه
بوچونه سبن تو تا میکنه Give me all your shine. Let's see the moon on your shine.
خودم گفتم آره خدای من همونه، همون دیوانه که حالم رو عوض کنه، همون که باسه من مجبوره تمن روه، نمیدونم چرا وقتی فهمید دوستش دارم دستش Just so you know.
خیلی افتخار دارم پشت رو از وقتی خیلی تا اسفافی رو سریان کردن من تا این بزنم افتخار روشن افتخار شو رفتم مصطفى زمان سرکار خانم خدا زینالعابدین خیلی خوش آمان کردیم خدا خانم رو ویژه تشکیل کنیم خیلی دوست دارم خب کسی پیشنهادی نداری شیر خونی کسیم خدا رو انتخاب میکنم چون تا بزنی شده پرسر هم ترک اجرا کنم بیشتر تعداد ترک توی سانس میتونه اجرا کنیم و اجرا کنیم آفرین برای همون به من پیشنهاد بدید چه ترکی بسیار در نظر بگو به سال من ببینم دوستان رو که ببینم چطور برای صدک انرژی کم نیست خب داری گوشه ها من بریم بابا یه ویدیو خوش رو ببینیم ترک جدیدم حساس خیلی بچه این ویدیو خوش رو برای همه دور گوشه ها بالا یا حواس هم هست بهتون خیلی زیاد توسی میشید شما هم هم برو میشید به سنگ رفیقای من امشب اینجا به اترامشون بابن و بلن شما دست بزنیم پدر مادرم من فکر کنم ترک های آروم بیشتر داره کیفی به بهتون تک تک رو نگاه کنم همه یه شکستی قربن این مدرس هست برسته حالا هم یه اون جبه به سرک خیلی آروم احساسیه
Thank you.
فقط بچه ها بقیه ویدیو مونده، لطفا تش هم ببینید بعد بزنید بره و اینکه تش رو ببینید، چون این سری توضیحات آخرش دادم و اینکه جدا از اون توضیحات من چون که گوشیم به خاطر ویروس ها یه داستانه که گرفته بود حجمش کامل پر شده بود، با اینکه من ویدیو اینا خیلی کم داشتم، یعنی برام حد نبود که بخواد کل حجم گوشیم پر بشه و چون من بردم دادم فلش و قبل فلش نمیتونستم ادیت کنم و ادیتش رو زده بودم و وقتی که برای من فلش کردن ترتیب عکس ها و ویدیوهای گوشی من به هم ریخت، یعنی مثلا قدیمی اومد بالا جای دار رفت پایین، بعضیشون وسط و اینا، واسه همین بعضی از ویدیوهای کنسرت جابجاست، یعنی مثلا اشما اینجا میاد میگه من قاصدک رو بخونم، بعدش مثلا آهنگ مثلا چه میدونم یکی از آهنگای دیگه‌اش پخش میشه و 10 دقیقه قبلش مثلا قاصدک پخش شده و این به خاطر اینه که جابجا شدم و چون ویدیوهای کنسرت حدود 1.5 ساعت من اگه بخوام بشینم تمام 1.5 ساعت ببینم واقعا سختم میشه و نمیتونم درست حساب براتون ادیت کنم و واسه همین یه کوچولو جاشون جابجا شده، واسه همین من اومدم که به شما بگم و یواسخایی هم بکنم به خاطر این داستان دیگه، تقصیر من نیست دیگه، گوشیمو مجبور شدم فلش کنم. من اومدم کوچولو باهاتون حرف بزنم، توضیحاتو اینو در موردش بدم و بعد دیگه برم. فقط اینکه احساس کنم دوری کردی واسه همین ببخشید و اینکه کنسرت در اون حتی تایم زیاد نبود، یعنی خوب بود و یه کوچولو در مورد قیمت بلیط هم بتونم که اگه خواستیم بخرید، محلش توی هتل اسپیناس تهران بود، اسپیناس پلاس و سالنش هم حدوداً دوتا بالا داشت، یعنی وقتی که میرسید به یه زمین داشت که روی زمین سمت سن بود، دو طبقه هم بالا داشت و ما جایی که گیرمون اومد نزدیکترین جایی که گیرمون اومد رو گرفتیم و خب 3 روز هم گذشته بود فروش بلیطش و کلا صف کم حدودا میشمردی از بین مثلا 100 تا صندلی 20 تا صندلی مونده بود و در اون حد صندلی نمونده بود، ولی ما نزدیکترین جایی که گیرمون اومد رو گرفتیم و جایی هم گرفتیم که جلو پامون باز باشه که اذیت نشیم خیلی و کنار منم دوتا خانم زاخار تو اعصاب افتاده بودن، همش داشتن جیغ میزدن و هر 5 ثانیه یه بارم گفت اشمن عاشقتم و به نظر من دوست دخترش اونقدی که این گفت به اشمان ابراز علاقه نمی کرد و آره و این که دیگه کنسرت خوبی بود، روی هم رفته من خودم شخصی سری از آهنگاشو حفظ نبودم و بعد سر موزیک رفت و تنها شدم که موزیک مورد علاقه خود من از اشمانه، من بیام دوربین رو صاف کنم بعد دقیقشون که موزیک مورد علاقه خود من از اشمانه، یهو دیدم موبایلم ارور چیز داد، ارور هکینگ داد، من سری در مدم و چون قراره که من ببرم موبایلمو امروز ببرم فلش، امروز 2 روز یا 3 روز گذشته، امروز دوشنبه است، کنسرت شنبه بود، دیدم که ارور حجم داد و چون قرار بود دیگه موبایلم ببرم بدم فلش، واتساپ و اینستا و همه چی رو پاک کردم، ولی خب 2-3 روز افتاد اون وقت بودم این که ببرم بدم گوشی مو بدم برم فلش کنن و خب دوباره مجبور شدم دانلود کنم و روی هم رفته کنسرت خوبی بود. آهان در مورد اون دو تا خانم یه توضیح دیگه بدم، اینا اولی که اومدن توی کیفشون و جیبشون و اینا مشروب قایم کرده بودن و الکل و اینا آورده بودن، بعد 2 تا بطری انقدری داشتن، 2 تا بطری 1 لیتری نبود ولی کمتر بود و توی یه شیشه هایپ اول ریختن، با هایپ رفتن، 2 نفر بودن با هم دیگه رفتن، بعد 2 تا بطری دیگه توی بطری هایپ ریختن و 3 رفتن بالا و دیگه مست مست بودن، بعد حراستی که فهمید اومد بردنشون، میخواستن ببرنشون ولی خب اینا مثلا که جس کرده بودن و اینا، یعنی کنسرت که شروع شد بعد ترک اول اینا رو بردن، بعد دوباره مثلا سر ترک سومی و چهارم برگردوندن، یه 20 دقیقه‌ای برده بودنشون، بعد من علامتون نشون میدم اینجوری پاشون گذاشته بود یکی از زنا، اینطوری نه، یعنی من کنارش بودم، من این ور بودم، یه خانومم اون ورش بود که دوستش بود و اون اینطوری یکی از پاشو داده بود این طرف، بعد اون یکی اونجوری صاف گرفته بود، بعد وایستاده بود قشنگ جوری رو صندلی، بعد یه خانواده خیلی گوگولی هم پشت ما بودن، بعد به من خوراکی تعارف کردن و اینا،
بعد بدبختا خب گناه کردن که رو نمون پشت بودن دیگه. بعد این خانمه وایساده بود رو دوتا پاش. بعد هی دیره درم گفت خانم میشه بشینید ما اصلا نمیبینیم سنو. میگه باشه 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 فهمیدم. بعد خب اصلا به نظر من رفتارش خیلی بد بود. من خودم به شخصه بودم میرفتم به حراستی میگفتن اصلا یه جمعشون کنن اینا رو کلا خیلی تو اعصاب بودن. بعد من هر چی میگفتم یه گیری به من میدادن. میخواستم من مامانم اینا به من گیر نمیده که شما دوتا امشب به من گیر میدین. من اصلا منو نمیشناختمشون. بعد هی با من حرف میزدن اینا کلا مست بودن یه کوچولو هم اسکل مسکل بودن. و اینکه آره یه کوچولو اونا کنسرت رو خراب کردن و ولاگ و اینا رو برای ما. ولی خب بدک نبود و من خودم تمام سعی میکردم که نخونم با موزیکا که خیلی بد نشه و اصلا هم نخونم. یکی دوتا ترک که خیلی دوست داشتم باش خوندم. و اینکه من خودم گفتم وقتی قرار من برم کنسرت لذت ببرم چرا من شما فلت نگیرم که شما هم لذت ببرید. و من روی نظرم بودش که دو سه تا موزیک ویدیو بگیرم و کلا یه ولاگ خیلی کوچولو بشه که به احتمال زیاد توی اینستا آپلودش کنم. بعد گفتم خب چرا از همه ترک ها براتون گرفتم حالا یکی دوتا ترک به خاطر اینکه ویدیو یه ساعت خورده شد و دیگه حذف کردم یکی دوتا ترکی که خیلی معروف نبودن و قدیمی بودن و میدونستم که الان دیگه خیلی رو بورس نیست و اینا دیگه اونا رو حذف کردم. گفتم حتما دوست نیم. ولی من اونده قطع کردم ترک پروانه هم وسطش افتاده بکنم اونجاش به خاطر حجم دوباره قطع شده. ولی حالا نمیدونم. ولی تو هم رفته فکر کنم اولاگه شو خوشتون اومده باشه. میخواستم دو پارتش کنم ولی دیگه دو پارت کار خیلی سخت میشه. خودتون خواستین میتونید که دو پارت ببینید. ولی تا امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنون میشم وقتی که من دستام آرتولو شد. قشنگ من دستام دیگه درد گرفت و بعد کوتاه دیگه تکونش نمیتونستم بدم چون همش دستم اینجوری بود. بعد هر اینجوری میچرخوندم و این دستم که خسته میشه اینجوری با این دست میگرفتم و الان جدی هنوز اینجام کوچولو درد میکنه و خب پایم هم نبرده بودم مثلا روی دست صندلی یا جایی بذارم. و اینکه دستم اذیت شد واسه همین اگه میخواید دستم خوب شه لایک کنید یه کامنت بذارید چنل من سابسکرایب کنید و اگر فکر کنم تو اینستام آپلود کنم اگر از اینستا میبینید برای دوستاتون بفرستین اینم نمیکنه برای دوستاتون بفرستین. اگر از اینستا میبینید فالو کنید لایک کنید کامنت بذارید شیر کنید. و اینکه آره خیلی ممنون که این ویدیو رو دیدین و تا ویدیوی بعدی مواظب حال خوب خودتون باشید و خودتون رو دوست داشته باشید. فعلا. چه دیگه بابا؟